بسم الله الرحمن الرحیم. ای فرزند آدم، روزی تو را تقسیم کردم، پس خود را خسته مکن. خسته شدن خستگی جسم نیست، بلکه منظور از خستگی عقلی و خستگی فکری است. اگر به آنچه من برای تو تقسیم کردم راضی شدی، قلب تو را آرام خواهم کرد و بدنت را آرامش میبخشم و تو نزد من ستوده خواهی شد. و اگر به آنچه به تو دادم راضی نشدی، به عزت و جلالم قسم که دنیا را بر تو مسلط خواهم نمود، که همان گونه که حیوانات وحشی در بیابان به دنبال شکار خود میدوند، تو به دنبال آن بدوی. و سپس جز آنچه من برای تو تقسیم کرده ام بیشتر به تو نخواهد رسید و تو نزد من از سرزنش شدگان خواهی شد. ای فرزند آدم، آسمان و زمین را آفریدم و آفرینش آن مرا خسته و درمانده نکرد. آیا قرص نانی که به تو بدهم مرا خسته و عاجز خواهد کرد؟ ای فرزند آدم، من بندگان عاصی و گنهکارم را از روزی دادن فراموششان نکردم. چگونه کسی که مرا اطاعت و پیروی نمیده است را فراموش میکنم؟ ای فرزند آدم، از من روزی فردا را نخواه، چون من نیز عمل فردا را از تو نخواستم. برگرفته از سخنان شیخ شعراوی: